آیا درخت واقعیه؟ انتخاب قرص آبی یا قرمز؟ چه تفاوتی بین حقیقت و واقعیت هست و چرا ما اینجاییم؟ سلام دوستان، وقت بخیر. با شما همراه شدم تا کمی از تجربیات هستی و دریافتم از این پهناور رو به اشتراک بذارم و بیشتر سوالات خودشناسی رو با هم دوباره مرور و تحلیل کنیم. گاهی بازگو کردن همه اون چه که میدونیم تابش خاصی به زندگیمون میده و فقط آگاهیه که میتونه مسیر و هدف ما رو بهینه و پربارتر کنه. انسان موجودیه که اشرف مخلوقات نام گرفته و هدف از آفرینش و وجودش به واقع فقط کمال بوده و هست. انسان فانی 3 تلفیق موزون از جسم، روان و روحه. جسم تقریبا شناخته شده و روح جایگاه الهی و نامیرا داره و رابط روح به جسم روان هست که آشنایی با اون مهمترین بخش کامل شدنه. در واقع شناخت انسان زمانی جهت گرفت که روانشناختی پایه و جایگاه یافت. من برای این مسیر از روانشناسی تحلیلی یونگ استفاده میکنم چون به نظرم بهترین ابزار برای فهمیدن عمیق ذهنه. برای کسایی که یونگ رو نمیشناسن، ایشون بعد از نیچه و فروید نظریه خودشون رو ارائه دادند. نظریه کاملتر که بیشتر تحقیقات و روش‌ها از نظریه ایشون برداشت میشه. در واقع علم روانشناختی امروز شامل آگاهی، ناخودآگاه فردی، ناخودآگاه جمعی و سایه ها و حتی مبحث رویابینی یا همون خواب دیدن رو این عزیز پایه‌گذاری شد. خب انسان فقط حروف و کلمه است. تأکید میکنم انسان فقط حروف و کلمه است. بارها به این قسم یاد شده. در واقع هر چیزی به وسیله کلمات و با توجه به داشته‌های مغز اعم از تجربیات و علوم حول آن کلمه معنا یافته و درک می‌گردد. مثلا گفتمان من یا تفکر شما در مورد اینکه او چقدر حرف میزند یا اینجا زیباست و آن توپ است. تمام ذهنیات یک کلید مفهومی دارد و آن کلمه است. حواس دریافت نموده و سیگنال ها رو به مغز میفرسته و 1.2 ولت الکتریسیته بین نورون های مغز باعث یادآوری کل خاطرات از هر کلمه و جمع‌بندی آنهاست. مثال کمی واضح تر میارم. حس شنوایی یا همان گوش در لحظه بی نهایت اصوات دریافت میکنه، اما یک صدای خاص مثل صدای مادر رو میشنوه، صدای دریافتی رو به مغز میفرسته. مغز در کسری از ثانیه تمام خاطرات مهم و نشانه گذاری شده رو به همراه چهره، مهر، بوی مادر و خیلی چیزهای دیگر رو کنار هم میچینه و پردازش میکنه و درک به وجود میاد. مامانم کارم داره. یا تصویر توپ به مغز فرستاده میشه و با توجه به تمام داشته‌ها مغز بهش برچسب میده و در قالب یک کلمه به نام توپ درک میشه. در واقع هر چیز که به وجود میاد فقط در مغز ماست، با حروف تجلی یافته و شاید اصلاً هم وجود نداشته باشه. حالا مهمترین بخش پردازش عضوی به نام مغز و ذهن ما دارای اهمیت ویژه میشه. در کنار هم و جلسه بعد میپردازیم به ذهن، آن خوش قد و بالای فریبنده. در پناه یکتا شاد و پیروز باشید.